سلام به همه شما دوستای خوبم. توی این ویدیو میخوایم با هم ماست خونگی درست کنیم. درست کردن ماست خونگی خیلی ساده و راحت هستش. موادی که لازم داریم شیر پرچرب و 2 قاشق غذاخوری ماست ساده پرچرب هستش. قبل از اینکه بخوایم شیر رو بجوشونیم 2 قاشق غذاخوری ماستی که برای مایه میخوایم استفاده بکنیم رو از یخچال در میاریم، یکم هم میزنیم و بیرون میذاریم تا اینکه با دمای محیط یکی بشه. برای زدن ماست بهتره که از یک ظرف سرامیکی یا شیشه‌ای استفاده کنید. من اینجا از این ظرف شیشه‌ای استفاده میکنم که درش حالت 2 قسمتی هست و جدا میشه. قابلمه رو قبل از اینکه شیر رو داخلش بریزیم من با آب سرد آب کشیدم. همینطور میتونید کفش یه مقدار یخ بزنید. این باعث میشه که شیر کمتر ته بگیره. شیر رو داخل قابلمه میریزیم و روی حرارت متوسط میذاریم تا به جوش بیاد. بهتره هر از چنگایی هم بزنید که ته نگیره. توصیه میکنم شیری که استفاده میکنید شیری باشه که کمترین ماده نگهدارنده داخلش هست. اگر که دسترسی دارید و میتونید شیر محلی تهیه بکنید که خیلی بهتر خواهد بود. همینطور ماستی که استفاده میکنید باید ماستی باشه که مواد نگهدارنده نداشته باشه، همینطور مواد غلیظ کننده، چون توی بعضی از ماست‌ها از نشاسته یا مواد دیگه استفاده میشه که ماست رو غلیظ بکنن. تا اونجایی که میتونید از ماست طبیعی استفاده بکنید. مواد نگهدارنده چه در شیر و چه در ماست باعث خراب شدن ماست یا کشدار شدنش و بیمزه شدن ماست میشه. بعد از اینکه شیر به جوش اومد اجازه میدیم روی حرارت ملایم حدود 10 دقیقه بجوشه تا تقریبا حدود 20% از حجمش کم بشه. بعد از 10 دقیقه از روی حرارت برمی‌داریم و داخل ظرفی که در نظر گرفتیم می‌ریزیم. بعد اجازه میدیم که بمونه تا خنک بشه. خنک شدن ممکنه حدود 20 تا 30 دقیقه زمان ببره. دمایی که لازم داریم بین 40 تا 46 درجه سانتیگراد هست. برای تشخیص دمای صحیح شیر میتونید از یک دماسنج استفاده بکنید، ولی اگر نداشتین میتونید انگشت کوچیکتون رو داخل شیر بذارید و اگر تونستین تا 10 ثانیه انگشتتون رو داخلش نگه دارین این دمایی هستش که شیر آماده است برای مایه زدن. وقتی که دمای شیر رسید به 46 درجه سانتیگراد یه مقدار از شیر رو داخل ظرف ماستی که برای مایه در نظر گرفتیم میریزیم، هم میزنیم و با بقیه شیر مخلوط میکنیم. احتیاج نیست که مایه رو خیلی با شیر هم بزنیم، همین که یک مقدار با هم مخلوط بشه کافی هست. من اینجا قبل از اینکه در ظرف رو ببندم از یک دستمال کاغذی مخصوص آشپزخونه استفاده میکنم و بعد در ظرف رو میبندم. این میتونه کمک بکنه که وقتی که بخار میکنه قطرات آب دوباره داخل ماست برنگرده و روش آب کمتری جمع بشه. برای اینکه ظرف رو گرم نگه داریم من اینجا از چند تا حوله آشپزخونه استفاده میکنم. شما میتونید از یک پتوی کوچیک هم استفاده بکنید. کامل ظرف رو با پتو یا حوله میپیچیم و یه جایی که اصلا تکون ندیم میذاریم. به هیچ عنوان نباید ظرف رو از این به بعد تکون بدیم و میذاریم حدود 5 ساعت تا 12 ساعت بمونه. هر چقدر که این زمان طولانی تر بشه ماست ترش تر میشه. اگر ماست ترش دوست دارین حداقل 10 ساعت بذارید که بیرون بمونه و بعد از اون داخل یخچال بذارید. بعد از اینکه این زمانی که در نظر گرفتیم سپری شد باید ماست رو برای حداقل 4 ساعت داخل یخچال بذارید.
من اینجا فقط از دستمال کاغذی برای درش استفاده می کنم. اگر در ظرفتون مثل مال من 2 تیکه نیست، شما میتونید دستمال کاغذی رو روی ظرف بذارین و با استفاده از کش یا نخ دورش رو ببندین و بعد داخل یخچال بذارید. دوستان دقت داشته باشین که نباید ظرف رو خیلی تکون بدین و به هیچ عنوان نباید قاشق داخلش بزنید که باعث آب انداختن ماست میشه. من اینجا فقط میخوام به شما نشون بدم که ببینید ماست چجوری بسته شده. بعد از حداقل 4 ساعت که داخل یخچال گذاشتیم دیگه ماستمون آماده است. من اینجا ماست رو بهتون نشون میدم و داخل ظرف میریزم که ببینید چقدر خوب شده، اصلا آب روش جمع نشده. فقط دقت کنید که بعد از اینکه قاشق میزنیم و از روش برمیداریم احتمالی که خیلی کم آب بندازه هست و این اصلا مشکلی نداره. باز میتونید ماست رو هم بزنید که اون آب داخلش باشه یا میتونید اون آب رو خالی بکنید، ولی من توصیه نمی کنم برای اینکه آب ماست سرشار هست از پروتئین و ویتامین های B. خب دوستان عزیز، ماست خونگی ما هم آماده شد. امیدوارم که این ماست خوشمزه و سالم رو تو خونه هاتون درست بکنید و لذت ببرین. تا ویدئوی بعدی خوشمزه، خدا نگهدار. دوستان فراموش نکنید که کانال یوتیوب خوشمزه رو سابسکرایب کنید و پیج فیسبوک و اینستاگرام رو فالو کنید.